درود، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و همونطور که در ویدیوی قبلی در مورد موضوعات عجیب آل و تاریکی حضور اون و مشکلاتی که برای آدم ها میتونه بعدها ایجاد کنه حرف زدیم، در این ویدیو برای شما داستان اولیه‌ای رو که البته از سمت خود شما عزیزان ارسال شده تعریف می‌کنم. داستانی هست که میتونه چشم شما رو بر روی خواسته ها یا چیزایی که در آینده میخواید داشته باشید، آرزوهای حالا که شاید یه موقعی فکر میکنید از تاریکی میتونید به اونها برسید کمی باز کنید. چشم بازتر شاید انتخاب بهتری رو هم برای شما به وجود بیاره. توی دره ژرف و مه‌آلودی، جایی که کوههای البرز سر به فلک کشیدن، دهکده کهنی به اسم سایه‌گاه وجود داره. البته یک اسم محلی داشته و معنیش میشه سایه‌گاه. توی این دهکده مردی به اسم سعید زندگی میکرد. یه چوپان ساده دل اما خیلی جاه طلب. رویای ثروت و قدرت همیشه توی فکرش پرورش داشت. همیشه فکر میکرد باید پولدار بشه، باید دارا بشه و همیشه به اموال دیگران چشم داشت. یه شب موقعی که سعید گله‌ش رو از کوهستان داشت می آورد پایین، توی گرگومیش غروب صدای ناله ضعیفی توجهش رو جلب کرد. پشت صخره در حالی که کنکاش میکرد برسه به بالای اون، یه پیرمرد زخمی رو پیدا کرد که لباسای عجیب و قدیمی به تن داشت. البته لباساش پاره شده بود، انگار از بالای تپه افتاده بود پایین. سعید اونو به کلبش برد و ازش مراقبت کرد. بهش گفت خیلی شانس آوردی پیرمرد، نزدیک بود که بمیری. اصلا اونجا چی کار میکردی؟ میدونستی خیلی وقتا اونجا گرگ کمین میکنه برای گله های من، میتونست تو رو هم تیکه پاره کنه. پیرمرد اسم خودش رو عارف معرفی کرد و به سعید گفت که از فرقه نگهبانان اسراره. سعید یه داستانایی در مورد این تو روستا شنیده بود، ولی همش فکر میکرد از اون قصه هاست که شبا برای بچه ها میگن تا اینکه بترسوننشون. اون به خاطر محبت های سعید یک راز خیلی قدیمی رو باهاش در میون گذاشت. چون سعید بهش گفته بود که دوست داره چیزای بزرگ داشته باشه، دوست داره خواسته‌های بزرگی داشته باشه، ولی خب چاره‌ای برای این پیدا نکرده. یک راز قدیمی رو باهاش در میون گذاشت، رازی که احضار رو به بند کشیدن یک موجود افسانه‌ای به اسم آل رو برای سعید بازگو کرد. عارف به سعید هشدار داد که کار خیلی خطرناکیه، ولی بهش گفت که تویی که دنبال قدرت هستی و میگی از هیچی نمیترسی، شاید بهترین انتخاب همین باشه، ولی مراقب باش که هر آرزویی که بکنی شاید طور دیگه‌ای برات برآورده بشه. سعید انگار سحر شده بود، انگار جادو شده بود. با وعده هایی که اون پیرمرد بهش گفته بود و راهکاری که بهش یاد داده بود، یکی دو هفته با خودش کلنج شد. هوا بارونی بود، نمیتونست بره به دل کوه، چون پیرمرد یه غاری رو بهش گفته بود که همون نزدیکی بود که بهش سقوط کرد و بهش یاد داده بود که باید چی کار کنه. حسابی دست کرد، ولی بالاخره تصمیم گرفت. یک شبی که ماه کامل بود و تازه طلوع کرده بود، راه بیفته. مطمئن شد گله ها خوب بسته هستن و لباسش رو با وسایلش رو برداشت و راه گفت. قرار بود یه مراسمی رو تک نفره توی اون تاریکی و سکوت کوهستان اجرا کنه و توی غار متروکه بود که بعد از 1-2 ساعت پیاده روی بالاخره بالای کوه بهش رسید. شروع کرد به چیدن وسایلش و دقیقاً همونطوری که پیرمرد بهش گفته بود. حرف‌هایی که گفته بود، جملاتی که گفته بود و چیزایی که بهش گفته بود با چوب روی خاکستر بکش رو کشید و ورد آخر رو گفت و دفعه زمین لرزید. دود سیاهی از دل زمین اومد بیرون و انگار آن بود که ظاهر شد. یه موجودی بود با بدن نیمه شفاف، انگار نصفش دیده میشد، نصفش دود بود. چشماش آتشین و سرخ بود و شاخهاش انگار به هم تابیده شده بود، توی هم فرو رفته بود. سعید با چاقوی نقره‌ای که عارف بهش داده بود و بهش گفته بود این چاقو خاصه و متفاوته، پرت کرد چاقو رو و سایه آل رو به دیوار غار چسبوند. آل که حالا ظاهراً اسیر شده بود، چون هیچ حرکتی نمی‌کرد و چشمان سرخش متمرکز روی سعید بود، یک خنده وحشتناکی سر داد که دیوار غار لرزید و سعید خیلی ترسیده بود، ولی چاره‌ای نداشت.
میخواست به خواسته هاش برسه و شروع کرد به حرف زدن. اول یه سری جمله گفت که سعید اصلا متوجهش نشد و در پایان گفت مرا آزاد کن، هر آنچه آرزو کنی برآورده خواهم شد. سعید مغرور شده بود، احساس میکرد که خب دیگه تمومه، دیگه هرچی که میخوام میتونم به دست بیارم. شرط گذاشت که آل باید تا زمانی که اون بهش دستور میده بهش خدمت کنه و آل همون رو پذیرفت، ولی زمزمه‌ای زیر لب کرد که بخشی از اون رو سعید شنید ولی به خودش نیاورد. انقدر خوشحال بود که نمیخواست اصلا به هیچی توجه کنه. زمزمه آل این بود: هر آنچه به تو بدهم با خون پس. سالها گذشت و سعید به ارباب قدرتمندی تبدیل شده بود. اون صاحب زمین‌های زیادی بود، معادن طلا، الماس و حسابی برای خودش ورودیایی داشت. ازدواج کرده بود با زیباترین دختر اون محدوده و صاحب 3 فرزند شده بود. اما یه چیزی همیشه درونش ناآرام. همیشه انگار احساس میکرد یک چیزی، یک کسی، یک انرژی هر جا که میره و با هر موفقیتش گوشه‌ای وایساده و داره نگاهش میکنه. اولین نشانه های شوم موقعی آغاز شد که دختر سعید به اسمش ستاره بود شبها از کابوس‌های وحشتناک با جیغ و فریاد از خواب بیدار میشد. چندین بار توضیح داده بود که یه موجودی با قد و قامت بلند و چشمان آتشین گوشه دیوار وایساده. پدرش از نگرانی سعی میکرد سکوت کنه و مادرش بهش دلداری میداد و میگفت اینا همه کابوسه، مهم نیست، وقتی بیدار شدی از اونجا رفت، درسته؟ ولی کم کم میگفت که وقتی بیدار هم شده اون سایه همچنان اونجا وایساده بوده. کم کم ستاره شروع به راه رفتن توی خواب کرد و یه موقعی صبح‌ها اونو جای متفاوتی پیدا میکردن، در حالی که چشماش باز بود، اما اصلا انگار تو این دنیا نبود. به یک نقطه نامعلوم توی افق، به دیوار، به در خیره میشد و هیچ کاری نمیکرد. پسر بزرگ سعید اسمش امید بود. توی 20 سالگی به طرز مرموزی ناپدید شد. جستجوها بی نتیجه بود تا اینکه 1 ماه بعد جسدش رو توی همون کوهستان نزدیک همون غار، نه توی همون غار اما نزدیکی همون، پیدا کردن. جایی که سعید آل رو احضار کرده بود و فکر کرده بود که دیگه دنیا رو میتونه برای خودش داشته باشه. بدن امید از خطوط عجیب و غریبی پوشیده شده بود، اما چند تا از خطوط رو پدرش شناخت. پدرش نقوشی که روی زمین، روی خاکستر کشیده بود، طرح‌هایی که وحشت رو حالا به دلش مینداخت ولی اون موقع از شادی لبریزش کرده بود به خاطر میاد. ولی بقیه متوجه اون خطوط نمی‌شدن. همه تو اون محدوده میگفتن حتما به دست گرگ افتاده، وگرنه چه اتفاقی میتونه افتاده باشه که اینطور روی تنش خط و خش باشه، در حالی که امید کل کوهستان رو میشناخت و اصلا بچه‌ای بود که خیلی کوهنوردی میرفت. فرزند آخر سعید اسمش آرش بود. از کودکی توانایی دیدن چیزای عجیب و غریب و شنیدن چیزای عجیب و غریب داشت. چیزایی که بقیه اصلا نمیتونستن بفهمن و همش از سایه هایی حرف میزد که بقیه میگفتن حتما این بچه داره خیال بافی میکنه، در حالی که خیلی از وقتا گفته بود که چه کسی توی روستا، توی دهکده ممکنه بمیره، مریض بشه، حتی قبل از اینکه برادر بزرگترش هم گم بشه اخطار رو داده بود که کسی گم میشه و هرگز پیدا نمیشه تا روزی که چیزی برداشته بشه. سعید فهمیده بود منظور چیه. فهمیده بود که منظورش همون کاریه که کرده و اون احضاریه که انجام داده و کاری که با آل کرده. همسر سعید مهتاب خانم کم کم دچار جنون شد. میگفت که شبا یه موجودی میاد کنارش و حرفای عجیب غریب بهش میزنه. ازش دعوت میکنه که خودش رو بکشه، اما هیچکس جدیش نگرفت. سعید تصور کرد که حتما به خاطر بچه‌ها اینقدر ناراحته، حتما به خاطر بچه‌ها اینقدر تحت فشاره. حتی براش یه ندیمه آوردن، کنارش گذاشتن، یه کنیزی، یه همدمی براش آوردن تا اینکه بلایی سر خودش نیاره، چون دیگه اون آخرا موهای سرش رو یکی یکی میکن و یک شب خودش رو از بالای ساختمون بالایی خونه پرت کرد. سرش به سنگ خورد و متاسفانه فوت کرد، در حالی که اون ندیمه ها و اون کنیزها همونجا بودن ولی اصلا متوجه رفتن مهتاب نشده بودن.
خیلی سال گذشته بود و حالا سعید واقعاً پیر و شکسته شده بود. به خاطر اینکه با توجه به همه این مشکلات فهمیده بود که اون چیزی که از زمزمه آل شنیده بوده شاید دروغی نبوده، شاید الکی نبوده. برای همین فهمید که شاید فقط یک چاره داشته باشه. فهمیده بود که نفرین آل نه تنها برای فرزندانش، برای همسرش، بلکه برای تمام نسل‌های آیندهش ممکنه وجود داشته باشه. و هر کودکی که توی خاندانشون، نه فقط توی خانواده اونها، نه فقط خواهرها و برادرهای سعید، بلکه حتی کسایی که توی دهکده متولد می شدن، اتفاقای عجیب و غریبی براشون می افتاد. انگار نشانی از نفرین رو یدک می کشن. یه سریا کور شده بودن، یه سریا کر شده بودن و بعضی از اونها قدرت‌هایی داشتن و همش میگفتن اجنده دنبالشونه و کلاً اون روستا معروف شده بود. داشت کم کم آدمای خودش رو و جمعیت خودش رو از دست میداد. سعید مستحصل بود، خیلی ناامید بود. به دنبال عارف گشت ولی گفتن که خیلی وقته که دیگه از دنیا رفته. موقعی که سعید با خوشحالی داشت به داراییش فکر میکرد، عارف از این دنیا رفته بود. بعد از سالها دقیقاً همون نقطه‌ای که قبلاً آل رو احضار کرده بود برگشت و رفت توی غار و دید که غار تقریباً همون شکلیه، فقط حالا انگار یه سری وسیله بهش اضافه شده، انگار آدمای دیگه‌ای هم برای احضار آل اونجا رفته بودن. سعید که تنها به غار رفته بود یه گوشه‌ای کس کرد و انقدر گریه کرد، انقدر ناراحتی کرد تا بالاخره خوابش بود. توی خواب عارف رو دید. عارف داشت بهش لبخند میزد و بهش تبریک میگفت شنیدم کل این محله و محدوده و روستا مال تو شده، آفرین، بالاخره به آرزوت رسیدی. اما سعید بهش التماس کرد که راهی رو نشون بده تا بتونه از شر آل خلاص بشه. اما عارف گفت من که بهت گفته بودم تو چیزی رو میخوای و گفته بودی که نترس هستی، اما به عقوبتش فکر نکرده بودی. شاید برای همینه که منم اسیر شدم، روحم هنوز و همچنان توی این کوهستان هستم. جسمم خیلی وقته که پوسیده ولی روح من هیچ وقت نمیتونه از اینجا بره. و بعد با ترس دور و برش رو نگاه کرد و گفت داره میاد، من باید برم. سعید التماسش کرد، خواهش کرد و یه دفعه صدای خیلی بلندی اونو از خواب اومده. فهمید که دیگه نیمه های شب شد. صدای جیرجیرک و صدای باد توی کوهستان تاریک داشت. رفت دم غار و به آسمون نگاه کردید، باز هم ماه کامل. برگشت توی غار و از چیزایی که روی زمین بود یه تیکه چوب برداشت. دوباره همون شکلای شوم قدیمی رو روی خاکستر و خاک کشید و بعد دوباره همون لرزه ها و آل خودش رو نشوند. این بار با قهقهه بلندی بود. و سعید بهش گفت که هر چی که ازت گرفتم و پس بگیر، من هیچی از تو نمیخوام. ولی آل گفت که نفرینی که برای تو انجام دادم تا 3 نسل آینده ادامه داره. تو فقط تا الان 2 نسل رو گذروندی، ولی باید بدون تا 5مین نسل از زمانی که تو از من خواسته ای داشتی همه اتفاقات بعد ادامه داره. سعید همونجا موند، شروع کرد به گریه کردن، شروع کرد به گریه و دیگه از اون غار پایین نیومد، چون چیزی نداشت که به خاطرش برگرده. بعد از سالها هنوز و همچنان میگن که صدای گریه های سعید توی اون کوهستان شنیده میشه. حتی میگن اونایی که هنوز برای چراندن گله‌شون و گوسفندشون میرن به اون کوهستان یک سایه‌ای رو میبینن، مرد گریانی که مویه کنان و غمگین از کوهستان رد میشه و سایه سیاهی هم دورشه. هیچکس نمیدونه سرنوشت واقعی سعید چی بود، اما این رو به تصمیمات خود شما میسپارم. به نظر شما الان سعید هنوز تو چنگ آل گیر کرده؟ چون الان اون 5 نسل تموم شده، ولی چرا هنوز توی اون روستا مشکل وجود داره؟ چرا همه آدم ها از اون روستا رفتن؟ چرا این داستان هنوزم خیلی ها رو تو اون محدوده میترسونه؟ و اینکه چرا سعید نتونسته اون کوهستان، یا عارف چرا نتونسته اونجا رو ترک کنه؟ نکنه اون یه نفرین ابدی بوده، یا خواست خودشه که دیگه هیچی که نداره کنار آل بمونه. مثل همیشه انتخاب رو به خود شما میسپرم، چون هنوز که هنوزه آل و داستانهاش و جنیان افسانه هایی هستن، چیزایی هستن که دهان به دهان تعریف شدن. اما تا حالا شده بخواید اینقدر یه چیزی رو داشته باشید که به سمت دارکنس و تاریکی برید؟ از عقوبتش میترسید یا نه؟